حالا بگی شاید کسی باور نکنه. کسی باور نکنه. کوچه‌لره سوزد میشم. باقیش میتونی آهنگ هستش. کوچه‌لره سوزد میشم یار گلنده تو یه دونه آهنگ فارسی میریم با افتخار این دوستان که دیگه مهمونمون این بار با یک گروه همسفر شدیم. همراهی با یه استاد نوازنده ساز تار و 2 بازیگر زبردست تئاتر و دوستای دیگه. شب شده بود ولی میشد حدس زد بومگردی ماما ناظر جای قشنگیه. اینم نمای روستا. چراغاش پیداست، یه صدای اون پایین میاد که عروسیه و ما امشب به عروسی دعوت شدیم. یه چیزی میگفت اینجا خط نمیده. بریم اون ور. استاد بیرون ببین واسه سازگار. میگم این کاره خیلی وقت باش نزدم. این خوب نیست خیلی. چرا؟ تازه این کم کوکش کردم، حالا بعدا براتون میزنم. خستگیمون رو با خوردن دستپخت ماما ناظر و بعدش هم موسیقی در کردیم. امسال آلو نبود، گردو نبود، کم بود. خاطری که باران و تگلونه زد، سرما زدشان نگرد. اینجا فقط آلو سردرختی زیاد دارن. مثلا گندم، کشاورزی زیاد ندارن. خودشان بری بچه‌شون لواشک درست میکنن، خوش میکنن. بیشتر آلو جوشی میدن بیرون. اسمتون چی بود؟ نجمه قاضیخانی. خونم اینجاست ولی همدان زندگی میکنم. یکی از دخترم دماونده، 2 تا پسرم سیرجان کار میکنن تو شرکت گلگواره. کل فامیلا اینجا. اینجا قالی می‌بافتم. مثلا خودمان می‌بافتیم، رو نخچه نمی‌بافتیم. همونجور از بر می‌بافتیم. مثلا من نگاه پشتی می‌کنم قشنگ بلدم ببافم. چیز رفتین از اندریون، فرش از اندریون. مثلا تیرمه بهش میگفتم می‌بافتیم. چی تیلمه چقدر؟ تیرمه. اون موقع چی نبود. ماشین کم کم می‌آمد. ماشین نمی‌آمد. می‌رفتن یه بهش میگن سیمی زنگ می‌زدن گفتن سفارش میام گفتن بیاین فلانی دورا وایساده. با اسب و قاطنه میرفتن اساساشون می آوردن. اینجوری بوده. اینجا همه اهالی کردن. آره. ترک هم توشان هست. آره. من پدرشوهرم کت خدا بود. قاطر داشتیم میرفتم می آوردنش از دورا. انشالله به همه خوش بگذره. من سالی 2 بار میرم سیرجان.
یه سال میرم کرمان، یکی از پسرام از مریمان زنگ گرفتن هورومانی. بری عروسی؟ میخوام بری عروسی؟ بری عروسی؟ آره بریم. من پام درد بکنم، منم میومد عزیزم. بریم خوش بگذره. دست شما در بریم برقصیم. من پام نمیاد. آقا یه دونه آهنگ فارسی میریم با افتخار این دوستان که دیگه مهمونمون درخواست فارسی داره. دمتون گرم.
دستشون اگه نفیش نبود آقا سعید اصابی ها اجازه بکنی کمالی ها همون درسته چه خبره بشه امیر حسین دفتر ها بازه عزیز بگه ازش شدید امروز قرار اینجا یعنی توی روستای حیدر قاضی خان جشن آلو و گردو برگزار بشه. مهمونای زیادی قراره بیان از شهرهای اطراف و زنای روستام قرار گذاشتن صبح زود کوچه ها رو آب و جارو کنن. به منطقه بین همدان کرمانشاه، البته متعلق به استان همدان، در روستای حیدر قاضی خان و اینجا روستای کوهستانی حیدر قاضی خان. صبح زود مردم روستام دارن یواش یواش بیدار میشن. کرد زبانند و دارن یواش یواش سلام. خوبین؟ سلامتی؟ اونجا قرار دارم. ببین یه گله دیگه هم اونجا هست. میرن برن به هم بپیوندن، یه چوپان رو برداشتن. چه در بزرگی من سلیقه به خرج داده. هر روز صبح آب پاشی میکنی؟ هر روز صبح آب پاشی میکنی؟ چقدر قشنگ. چه سگ خوشگلی. سلام صبح بخیر. همه ملحق میشن یه گله میشن و شما 15 تا خانوار یه گله میشن. هر کدام 10 تا 15 تا 20 تا دارن. برای چرا شما پایین میرید و میرید استفاده نمی‌کنید؟ هر طرفی باشه میرن. هر جا که حضور اون بالا که کردا میان دو ما جلوتر میان کردا میرن اونجا. اون دیگه ما حق نداریم اونجا. ولی الان پایینا هر جا هست همین دور و برا میشه. اونا کردای کرمانشاه هم میان یا کنگاواری هم زیاد نیستن. یه 4-5 خانوار قبلا زیاد بودن. آدرس داد کیو بگیره. یه مجموعه خونه ها بیشتر همین طرف. بعد ما همینا حدوداً 150 تا 200 تا گوسفند داشتن. الان 20 تا نداره. من خو همبرکاشم. اکثرا تو خانان همبرکا تو حیات آسایل خود یک پرده. چقدر همه سحرخیزن اینجا. نفرمایید. لباس رنگی خوشگل. در خیلی خوشگلی داره. همش ریخته قدیمیه. همین یه دونه سگو دارید برای گله؟ گوش به فرمان شماست هی نگاه میکنه ببینه چی میگی؟ رفتم بابام بگیرم درستشون کنم نداد. زیاد نبود. سرما 2 دست سرما داد همه رو بین بود. خیلی کم ها. چون اینجا همیشه رودخونه هست آب میاد سرده.
بیشتر اینجا همیشه سرما میزنه. تو بهار سرما میزنه. آره 2 ماه بعد عید. اقلیم برگشته. الان میگم تو حیات من انگور دارم قوره زده باور نمی‌کنم. وای الان برو الان نگاه. دقیقا منم دارم به بعض بچه‌ها میگم انگار پس 3 تا شده. آره یعنی پاییز کلا حذف واقعا شده. الان اینطوری شده. یه گیلاس دارم مثلا این میوهش چیدیم الان دوباره گل کرد. ولی گل شکوفه نداره ولی برگاش الان میگه بهاره. الان تو حیات همه هم یه جهت شدن میدونن میخوان سفر رو شروع کنن. آره واقعا یکی از دوستا بودیم درخت چی شکوفه داده بود؟ آلبالو الان شکوفه داده الان بود. شکوفه داده. من تو اینستایی که دیدم زردآلو بود شکوفه داده بود. ولی ما الان حیاتم قوره داده. انگور حیاتم قوره داده. انگورش هنوز هست ولی قوره داده. جو بزرگ. دختر کت خواهر مناظرم پروانه خانوم دختر کت خدا چقدر قشنگ. جبار کیه کت خداست؟ آره ما با کردا میخوریم. الان بیشتر اینجا فارسن. الان نصف هیدر همش رفتن تهران و همدان و خوزستان. تابستانا میان اینجا زمستانا میرن اونجا سرما رو میرن اونجا. کمی زمستان برای جاده مادر سخته. سلام خدا قوت صبحتون بخیر. ما اول 50 تا 100 تا گوسفند داشتیم الان دیگه 5 تا داریم عزیزم. یکم مریض حال بودیم با شوهرم همش فروختیم دوباره من رفتم 2 تا 3 تا گرفتم الان شده 5 تا. اینم سگ گله. سلام آقا سگه. خیلی سخته اینجا چون که دامن کوه چینی دیگه مثلا چی بگم اینم غذای صبحگاهیشون رو بخورند و برن دنبال گله. شما باید دام زیاد داشته باشید کاهتون به بزرگی دارین. یا یه روزگاری داشتیم. خدا حفظتون کنه. دیر رسیدی بچه غذا تموم شد. خانه خودتانه. سلامت باشید. اجازهتون. الان میگم مثلا برف بیاد شاید تا 1-2 هفته عبور مرور سخت باشه حتی برای اهالی بخوام برن بیرون و بیان. سلام علیکم. صبح بخیر. ممنون. خیلی عالی. خدا حفظتون کنه. شما هر روز صبح یه دست جارو میزنی یا امروز چون به به دست درد نکنه. ببین 40 روز که پشت سر هم آب و جارو کنی صبح زود یک گنج خوب گیرت میاد. هر تنم سالم باشه تن شوهرم سالم باشه تن پسرم سالم باشه. خدا حفظتون کنه. سلامت باشه. بعد نگاه کن تو هر دوره‌ای هر کس با سلیقه‌شو می‌بینی. مثلا سلیقه آدمی که توی دوره که حالا آهنگری که اینو آره متریال دیگه شده فلز بعد سعی کرده با شکل هندسی ساده گلدون در بیاره اون بالام گل یا الله. حیوانم شده یه عضو خانواده و یه عضو دوست داشتنی. هنوز به خاطر هنوز همین دردسر اون یه دونه آدم متعصب است که یهو میاد. حالا واقعا همون ذهنیت خیلی کم شده. اون تعصبی که روی اسامی و حالا مذهب و دین و اینا تو این روستا بود خیلی کمتر شد. حالا یه چیز دیگه هم بگم. ببین الان مثلا ما پایین که بودیم داشتیم فیلم می‌گرفتیم به خودشون بین خودشون میگفتن اومدن فیلم بگیرن بزنن تو این رستا. تو دل کوههای دامنه به 2 تا چوپون رسیدم. اولین جمله‌شون این بود که بفریم از ما بگی بذار یوتیوب. این میدونچه‌ایه که دیشب با حضور جمعیت چقدر وسعتش به نظر میرسید بزرگه. سلام پدر جان. ماشاءالله. بچه کجاییش؟ ما اصفهان. مال همسرشون. مردانه اونجا بود؟ زنانه این طرف. زنانه اینجا هاره. ماشاءالله به قد و قامت. پیر شدیم داری؟ نه. آخه شما دلتون جوونه ماشاءالله. مریونه رفتیم شما؟ نه مریونه سولان نه برفی میشم اون رو داشت که از طرف کوه راه. نه یه هم دادن میری بالا هم دادن خوابه پایین پیاده رو ماشین رو نداره پیاده بر میمرم میشه حسین آباد یعنی یاغوش رو میمرم میشه یاغوش حسین آباد 5 تا پسر دارم یه دختر دامداری داشتم کاسبی هم دارم. آره کاسبی هم بودم. من 12 سال رفتم تهران مدتی بودم. سال 55 رفتم دخانیات
دخانه‌های 2 سال دخانیات بودم. بعد پدرم عمرش داد شما محلت پدرم رو انداختم، من قرار دادم شورا 20 سال شورا بوده دیگه پیر شده. گفتم من نمیتونم حالا کسی یه قرار بدیم اون شورا کاری داری شورا هستش. یه دست ساده دادم به اینا براشون یه دنیا ارزش داره. مثلا من دست دادم بهش چند ثانیه خودش خواست نگه داره. خیلی جذاب. میدونی خب آدما یه عالمه حرف نگفته دارن توی دیدار سرپایی 1 دقیقه‌ای. بیشتر از اون که حرف بزنن تو سکوتاشون تو نگاهشون اینا حرفا هست. مثلا تو ذهن خودش میگه من یه عمر زندگی رو آخه الان به چجوری برات بگم. یه لحظه یه بغض که آره اون انرژیشه که اون زندگی رو تعریف میکنه. ولی الان 2 تا فرازشو میگه من رفتم مثلا تهران نونوایی بعد برگشت کلیت ولی که توی این مسیر چه اتفاقایی و چه سختیایی. فقط تیتر اولش و ناخودآگاه هم یه بزنگاهایی که خیلی انگار حساسه که اونجا بودم بابام فوت کرد اومدم مراسمشو گرفتم بعد رفتم شورا. میدونی 1000 تا اتفاق دیگه هم هست ولی بینش افتاد. ولی این آره نقطه عطف مثلا ماجرایی بوده که تعریف میکنه. مادرها سریع میرن سراغ بچه هاشون میگن از بچه ها ولی پدر رو معمولا از شغلا و کارا و سمت‌ها و هویتشون میگن. دیگه عروسی که بوده همه خستن خوابیدن. آره خوابیدن همه خستن. الانم عروسیه دیگه. این مسیر جدید اگه موافقی این مسیر رو بیا حالا این مسیر رو بریم شاید چیزای جدید. سلام صبحتون بخیر. سلام. این بنده خودم الان همینطور بود. یعنی دوست داشت صحبت کنه ولی حنجرش مشکل داشت و یه صدای خیلی خستار ضعیف داشت که 2-3 تا کلمه جواب داد. سلام علیکم. سلام علیکم. صبح شما بخیر. یه چیزی هست که وقتی تو کلام اهالی مثلا تو حرف زدنشون خب هر واژه‌ای یه حسی میده یه معنی داره. وقتی توی کلام کسی که توی روستاست میری کلماتی که حس میکنی او به جاش افتخار میکنه به جایی که هست به تو هم حس مثبتی میده چون تو میگی خب منم اومدم یه جایی که ارزشمنده. مثلا اینکه الان میرم اومد گفت به دهات ما رو قابل دونستی اومدی تو حس میکنی که این تو هم یه کار جالبی کردی مثلا جای خاصی رفتی ارزشش داشتی. این دیگه دیوارا رو تا بالا کامل سنگچین کرده. برعکس دیشب عروسی بوده خسته شدن. تو هم عروسی بودیم دیگه. الان ما می‌خواستیم اون بالا بشینم بیا پایین. ما فقط چی اون علوفه‌های اون بالا چقدر خوشگل آماده شده برای زمستون. اینا دوباره با داس میبرن. تیکه میکنند و میریزن جلوی حیوان. این داس آوردن باید الان میارن میبرن. سلامت باشید. با اجازهتون مرسی. لطف دارید. ممنون از شما. یه خونه ویرانه دیگه و این صدای یه موقعی از تو دامنه میکنه اینجوری میاد. اصل مسیر رودخونه این بوده. سلام. رو سقف خیلی از خونه ها یونجه‌هایی که کم کم انبار میشه واسه زمستون. یکی از جذابیت‌های روستا این سلام احوال پرسی بلند اهالی با هم، یعنی همیشه خدا با انرژی شاد و بلند با هم صحبت میکنن. چه حسی داره که مثلا یه جای کوچیکی زندگی کنی که یه وقتی خیلی ساکت و دنجه مثل این روستا، یه وقتی هم تعداد زیادی مهمون میان توریست یا نمیدونم گردشگر. ممنون متشکرم لطف دارید. اگه هم عادت بکنی عادت آخه این دو تا فکرم اینا نمیترسن مزاحم خلوتشون شدی. نگاه اصلا با یه حرکت. آره یه قرار عاشقانه بین 2 تا کبوتر بود توی کوچه خلوت. این کوچه دام ازش زیاد رد میشه. کف کوچه پر از پشگله. گفت یه نونوایی پایین زدن، گفتم شاید سنتی هم چیز میکنن دیگه تو خونه هم کسی آره تنوری بزنید آرد بیاری یا خمیر. ممنون متشکرم لطف دارید. این الان فکر میکنه محاصره شده. نگاهشو آره نگاه ترسه. شما به حمام صبحگاهی ادامه بده.
ندیدی کسی خودشو تمیز کنه؟ چون اینجوری نگاه میکنی؟ اینجوری نگاه نکن. تو چشاش خیره نشید احساس ناامنی. بگیرم بذار همون چه آب اخ میکرد گفت حریم خصوصی منو به هم زدی. خب حس کنم کوچه سوست میشم، کوچه سوست میشم. بابش میکنی آهنگ هست. Küçelere susat mişem, küçelere susat mişem. Yar gelende toz olmasın, yar gelende toz olmasın. Ele gelsin ele gitsin, aramızda söz olmasın. Aramızda söz olmasın. Toz olmasın. Küçelere söpşem yar gelende toz olmasın. کوچه ها رو آب و جارو کردم تا وقتی یارم میاد گرد و خاکی نباشه، طوری بیاد و بره که هیچ حرف و حدیثی در میون نمونه. سماور رو آتیش کردم، قند تو استکان انداختم. یارم رفته و من تنها موندم. چقدر خاطر یار عزیزه، چقدر خاطر یار شیرینه. حتی واسه درونگراترین آدمام که حس از خونه بیرون زدن ندارن به سختی سفر شروع میکنن. خیلی برونگران نه راحت دائم سفرن، ولی مثلا یکی مثل من سالهای سال اصلا وقتی گفتن سفر اینا کفرم در اومد. وای باید بریم بیرون و خستگیشو دنبال بهونه بودی که مثلا آره بپیچونم. من کنج دنج خودمو بیشتر دوست داشتم. ولی میگم درونگراترین آدمان وقتی سفر شروع میکنن اون مقصد اون جاهای خاص جدید که میرسن ته دلشون میگن ها خوب شد اومدی. یه خوردم مثلا خیلی کلیشه‌ایه ولی آدم خب یه عمر محدودی داره. وقتی تو میری یه جغرافیای خیلی متفاوت تر، یه شکل زندگی خیلی متفاوت حس میکنی اون زندگی اونا رو هم تو انجام دادی، میگی خب به صرفه شد. یه فصلی از زندگی تو توش ابداع شده. به نظر نمیرسید ولی مثلا الان حس میکنی چه وسعت داره. یواش یواش دارن بیدار میشن و روستا زنده میشن. ولی یه زمانهایی که روستا محل اصلی اسکان آدما بوده و شهرها تو حاشیه بوده، قشنگ صبح زنده میشده. از تو همه کوچه ها گوسفند حرکت میکرده، رعیت میرفته بره باغش فلان و سر شب هم دوباره چراغا یکی یکی خاموش میشده. قشنگ مثل یه موجود زنده بیدار میشده میخوابیده بیدار میشده. اینا هم همین ذهنیت رو داشتن. بچه‌ای که تازه به دنیا میان، نسل جدید، میگن چیه ما همش تو این روستا، بذار بزنیم از اینجا دل بکنیم بریم بیرون ببینیم چه خبر. مثل تو که الان میگی تو انزوای خودت بودی دوست نداشتی، اونا هم همین حسو کردن دیگه. یعنی ما هم اگه یه چند وقت اینجا بمونیم شاید الان برامون مثلا جذاب باشه، ولی بعد برامون تکراری میشه. آره مثلا تصور 30 خورده سال 40 سال عادت کردی، یه مدت که میگذره میگه خب آخه وقتی یه جا سینما نداره، کتابخونه نداره، اصلا چه فایده داره؟ نهایتش ذوقش برای چند روزمونه، هرچند همون چند روز بی‌نظیره. خیلی یکی چرخهای تضاد آدم هم همینه. وقتی به چیزهای جدید فکر میکنه میگه آدم دوست داره چیز جدید ببینه، دوست داره تنوع ببینه. همونو هر چقدر عمیق بشی میگه آدم چقدر با عادت‌هاش وابسته است، چقدر دوست داره یه چیز تضمین شده باشه، به یه چیزی تعلق خاطر داشته باشه، تکرارش کنه. حالا مثلا ما پس یه 2 روز دیگه اینجا بمونیم میگیم خب دیگه اینجا که چیزی نداره. یادش بخیر خونه. بعد همیشه هم بهترین سفر که میری نزدیک خونه میگه هیچ جا خونه آدم نمیشه. ولی البته برای این بچهای روستا اینجوری نیستن، چون اینجا شاید اون تنوع به قول تو نداره. آره اونم میره تو شهر، اونجا بزرگ میشه به اونجا عادت میکنه. به خاطر هم پدر مادرها سخته که برن چون اونا به اینجا عادت کردن. من یادم مامانم حسن یوسفاشو قهوه میریخت پاش و رنگ خوب خاصی میگیره. حالا جالبه نمیدونم چرا اینجا گذاشته، اینا به آفتاب خیلی چیزا حساسه.
به قول خود روستایی‌ها میگن کردستان کوچیک.